نام یاد خدا. سلام. سلام. خانم خوبی؟ سلامتی. مرسی. مرسی نازن خانم، من نهار خورده اومدم. نه نازی خوردم مرسی. نازنی آچرامت باز کساست. نه نمیخورم. بیا مرسی. اگه بیا بخوریم. حالا نازنی. نه بیا ایزا بخشی بخور. عزیزم. اصلا بساعد سینما پوشید. آقا شامت اصلا رفته داخل شهر خب گفته کار دارم میخوام رفته دنبال یه خونه چای مثل آفیسا خب ولی آقا شامت دیروز چه رفته بودی اصلا اومده گفته خونه جیرم نمیمد خونه چای جیرم نمیمد بعد امروز هم رفته دنبال خونه چای مثل آفیسا خب ولی اصلا واقعا مو بهشون مشکوک چون واقعا یه چیزی هست اگر آتوسان رفته داخل غذاشو برده موزای خیلی نوشی توره دادیزو نوشی توره سامان سر این تره دوستان اصلا واقعا این بچه ها همشه دوستان اصلا اما آقا شامل اصلا قدش نمیدونی سی بچه های نازیه سی نیمتی خلاص آوی ما خلاص شد جد الهی شد واقعا گسته شدی اصلا یه خورده غذا به موقع دارم شد دیر دارم شد یاد بدم واقعا گسته شد لیلا فرشاد بیداری؟ ولی از حواس درش بود تا اون یه صرفه نقشن پای کنو بیان اصلا الان آقا شامت خب چند مدت ایلی به فچ بتیلن نبیچه پوله فرستی بتیلن خب الان آتوسا یه روز اینجا موند 2 روز آقا شامت سری گوشی براش خرید خب حتما واقعا یه چیزی نیکاسه هست واقعا فکر کنم آقا شامت و آتوسا با هم اصلا درست این چند مدت نبود بودم نفرستاسی بچه فچ بچه هم نبود بعد رسید خونه آتوسا خانم دید براش گوشی خریده هر کاری چی خواه بکنه اصلا واقعا با ما حمایتی نی که چی خواه انجام بده همش میگه حرف منه حرف ابد آخر من درست نازنین با حد تصمیم بگیرین چون آچرام میگه فقط حرف من اشتباهی مورد اشتباهی اصلا با این پیچی زاده نیست فقط زامکان همین زا میان خانم ها اینجا همه ایران اینجا بزای دادی برن آنجا من 7 تا بچه داره خب به پیچی بچه ها نیست سوپر فردا بچه ها آینده میخواد نه؟ آینده میخواد باید پیش بچه ها باشه باید مقدار پسنداز داشته مصیبتیه اصلا پیش نمی کنی اصلا مگه اون خانو چی براش گوشی خریدی الان از امروز تا نمیخوام برم خونه چرا کنم آتوسا بعد اصلا این آچرامه درستش مسافه چشکلی که بر کار کنم این واقعا انا این نون که واقعا درست کرده خب با لطف داداش فرشابی واقعا دستش در نمیده خدا ازش راضی باشی
بله واقعا خدا آره خانواده‌اش واقعا داشت ارشاد خانواده‌اش زنده باشه. انشالله هر چی بخوام خدا بهشون بده اصلا. انشالله ازش راضی باشه اصلا. واقعا من اینو قضاش درست کردم فالوت فرشادم. الان اصلا این قاچامت هم موقع یک تیمه چیکنه. چند وقت بودک بده خونه خب یه بار نشد که حیات زارو بزنه. بعد میگی من خونه رو تمیز میکنم و قاچاما دیگه زان زارو میزنه خونه تمیز میکنه حتی لباسه بسیل هم میشوره مکم بچه مثلا واقعا من دوست دارم چیزا بمونه 10% درست کنی سیرو قاچاما واقعا 10% درست کنی. الان نخود اتاقش اصلا امشه بعد خیلی با هم دعوا کردیم. یعنی برای آقا شما متاسفم آقا شما طرف اون خانم میده مجید خانم چی؟ عوضکینو قربونش برم عزیزم لباسل چسیفو میه فرشاد مامان دیگه استفراغ شدی و لباسلش پیرهنش واقعا خیلی چسیفو میه ما ببینید تازه عوض شد ولی لباسات عوض نچیدم الان لباسات خشکی تیپوشم خشکیلی بود زیاد استفراغ کنی لباسات چسیفی کنی ها یکی بزرجوبی به پدر نری بزرجوبی خب مثل پدر نشی پدر واقعا خیلی آدم پر رویه یعنی حقش بوده
میخنده چی خندی؟ مامان عزیزم مامان چی دی؟ ها و اصلی؟ تا غذا رو نذارم نابونده دا بیا پیش بزن اصلا خیلی با یه جیدات جلو بیدیم چمیدونی مامان خوشگله مامان خوشگله چی کنی؟ لبلش کسرم کشیش زما عزیزم بشی داخل از نواب ستش بود های پول چی کنید؟ بسید هم نمیسید عزیزم دیدی Ben yiyormuşum ötavazı kursun. Karamat Karamat خوبی؟ Nazafayı istersin böyle. مرض آتوسا که مرض و چند تا گوشی نداشت با آقا شما تیسو بده گوشی هم باش به دست پیاده بگه خب من زنگ جزیرم خواستم منم خونه دوست وانه دوست تیرایت برخورد چی یعنی به نظر من فکر کنم یه 2 ساعت با آقا شما تیسو بده گیری خاج عالم تو سرمو نه خواست سعی بزنه به آقا شما یه شیخوشی عصبی آسی فرشاد شیخوش میاد بعد گوشیش نمیاد فکرم بچه‌ت مثل زال حالا بهتر به دست که الان رمز شکل ترسی مگو بگه خواهم یکی هم آتوسا نه من تسیمش من خود بازوشی دیشم من رمز شنو نستم سعی دیناش تو بابا ازازه جروفت چه گوشی برداشتی؟ خواهم نه آجام نه ازازه به جروفتی؟ ازازه نجروفتم من دست به چی یه دفعه حق نوری بدون ازازه من گوشی میره بعد جوابی از مایه از خواهی بعد خیلی بابا سگون زنگ زیرو گفتم میرم تو جزوس وانه چی برداشت یعنی تی 2 ساعت با آجامت صحبتی شدی به 2 ساعت پیش جشن اومدی گوشی می جشن زنگ به آجام گوشی خود خوش باسی بچه تکر ببین ها الان تو دست تو بود خواهیم تکر بی 2 ساعت نتیمه بی دفهمی الان زنگ زیرم هی صحبتی چیدم چیه دفعه 2 ساعت اصلا یه بار بی ازازه گوشی میره برداری یا بزنی به دستت میتونه تو حق داری با گوشی بود کار کنی ایگو میگه چی رمز اصلا تو رمز میدی رمزش ایالت سیم گفته من دست ایالت بیای باش بازی چه من آشنا گوشی نوسید زن گوشی نخریدی خود گوشی داره گوشی بس حق نداری همون گوشی که بیاسی خود همون زبون باشه گوشی رو عزیز رش عوض یه دفعه گوشی من جواب آقا من یا برداری دوست چیز زنگ میزنی به آقا من بدون ایگام درست صحبت بیه چی من دست ایالت بی دیداشم فرزند منم تو دوست مانه دوسته یه درس تو دوست با خام گفتی خام گفتی زنگ قضا راشیده ایالت نه یه بار میگیرومی تو گوش خیلی خوب رفتم نازنین خانم گفتم تی قضای دو ایالت گوش کن ریدم کسی برای قضای دو ایالت نه من مزام نوبیام گفت آزار گشتم منم تو دوست وانه دوسته شاید هم گفت گوشی خوب زنگ بزنم از اون تی رسید گوشی آقا گوشی برداشت این بارم گوشی بده جواب ده حق نداری از این تاریخ آفاس گوشی بده برداشت جواب ده این گوشی دیگه گوشی تو بخرد از خود رو مرز خود را می‌قای از زنگ گوشی زدی اشتباه کردی حق نداری دست با گوشی من بی اساس نظام نازنین خیلی نازنین این از گوش میشه خیلی پول یه دست ایادی زنگ زمان شما تو بجی شماره چرا متیت بچنم تو چی بچه تدین بچری ها بگی نازنین خانم میتونی زنگ آقا شما بزنی خواستم موجود کنم حالی نبین تا ایادت الان گوشی داری با گوشی ما استفاده کنی خود جامعه گفتم سر رنو گوشی جامعه گفتم نه آسوسا زنگ زیر وانه سر کتاب زنگ زیر من از اون خود جامعه درونی خواستم تو ناراحت بودیم درون ها بهتره میخوام برم دو تا سلام بدم برو سلام آخه بازن نوار بازن شروع فقط آقا شما خیلی زاید اگر زان نمیری از خونه که سلام
میخونه زورون اولی اتاقت بروته آفرین چه زورون اولی را فهمی اونسی چه درد یعنی حتما با آقا شما خودی چهار کسید و؟ نازنین سرم دردی گیره یه چی فشار من بس چه قصه چید بدونم فشار دزه باید قهوه گوشی زنی زن باتی چی نگی؟ مرده شورت نبو فشار قیافت برو مرده شورت برو تفهی؟ فشار زی بالا برو بابا تو میره دیدونه بخیر خودت تو رو تایم دوین در فقط شده اینو بچند زنه چه این دوست واقعا پر روی من اشتیاچی پرو آها با چیز ساعتی پرو نازنین منو نساتی تنو بخناقی اچنی فقط یه بار ده این گوشی منه بخیر بد گوشی یعنی اینجوری ستی کن با همه دارو خود میدونی بلا ستی کن ایگام بعد مسترم با همه گوشی که ساعت جاتی برو بودا هاشینا اصلا زن نکسی ما اصلا نمام حق نیاری دست بگیر چخ خود حق داری که نکن من الان سایز کنی ایگام من داری آدو سوالش برو خواهش بسن خود مریم برو خواهش سرت برو بر برو قرار زنجی زنم و گوشی برو بر سمتن دار بیگه ساعت خواهم برات رو قرار بیام زنجی زنم دست چه همون بیا دازم گوشی من اشتباهی خواسته کن اشتباهی اصلا اشتباهی بگفتی نازنین خانم گوشی بیا تا به زنجی آشرامت بزنم جلو بخوام هم زنگ بزن نه دوست چی خدا میدونی تردت واقعا مشکوکه میزنی خواسته کن شاید یه اصلا یه چیزایی باشه نه تو سا نه چه چیزی باشه اولا جامعه مثل جوی می دو مردشم مثل جوی اینقدر خانم من داخلی ساختمون و آقا چرامت مثل جوی مثل آدمی نه آبزی نه اینطوری چی فکر واسه کن نه باز هفت ایزنی جوات بشنو برا اگه چیز سنت ما بازی برا ما سلام کن گفتم حق نداری بیا داخلی حاصله کن اتاقت مثل خود بخره من ایدی رمو یکی نیداشم تو با دست ایاله بیم زنگ تو زیرم بعد چون میرم زنگام شما میرم تو زوستمان زوسته چون بیای سری بیای تراموی بکنیم مشکوک چیزی زنم مشکوک چیزی زنی اصلا اصلا این 2 ساعت با آقا چامت صحبتی شد سن آقا چامت خیلی و من گو نازنین خانه خام دوستش دارم دیرم نمیخوام ناراحتش کنم من خاطر چما ناراحتت میکنم انجا هر کی دوی تو دم زور باز آقا چامت به تو سی و اصلا مهم نیستی الان برسر مادر اینو باید دوام که برای دوام سکون تو این برای بازه دارم خوبی از من برای بازه دارم تو سای ما برو چه کسی سلام برا زنگ چه میری؟ خبرم تو کلامشو روسه خیلی خاموش کن بعدش هم مایه ظرفشون نیست در روسه تاج یا صابون الان هم برسر برم روشون برسر خواستن داخل آشپزخونه روسه بشون برسر هم روسه بشون آشپزخونه دستی خود برو خواب رفت؟ شیرانش خواب بس این خواب احسام هم میخواب حواس داشت میخواب سربای خوده این بیان مادر خواب چون خواه هوا خرید اینجا لیلا بیا عزیزم بیا داخل اینی بشین میخوام تا اون برش کار دارم خواه ایزای کار دارم خود بیا زود خواه رکتی شیرینی من بیه پیش سالار تا سالار کاری اجرام بیا سالار چیه؟ تو رکتی دارم من در بله زنگی وستم به بعض داشته زرفل شوری حالا ضرور زنی ولی غذا و سوال این ممنوعه درست میخوابینی اصلا اصلا داشتی که ما نه شاید هایسی بزن داخل سوی به خاطر میوه سوی تو میوه درست نه یا غذا درست کنی خاطر هم
اصلا بله نازنین. دام برای پیش سالن برگردم خب برای داخل حواست آب تو صابون یخی بدای سرتم باش. بیا آب را باش کار دام سری برگرد باش نازنین. بله بله. نه تو خانم خواب رفته. نه سرش چیزا لا بخوری هم بهتر سرش بزنم. سلام لیلا خانم خوشگل خانم. خب چه نازی و آقا جامت برده اصلا نازنین برده. سلام خوبی؟ سلامتی باوردم چه همه چی وراسید همه چی وراسید بمونه اصلا باید بگیم اصلا خوبی؟ شما خوبی؟ اصلا خبر سلامتی. چه همه آمود وراسید چی خیلی؟ یخمنج؟ سلام بله چی میخوایی؟ سامیا از همه ده یه هرچی خیلی باید داریم بخیر هرچی خیلی داریم سامیا هرچی خیلی ها سی خیلی پای نازنین کنه نازنین هم همیزا به تو خواهم برد اقا سالار نو همت سالار یعنی چی بخوام سالار سیست؟ نو اصلا تو بخوام بزنم شما که کار جامعاتی بیانه فقط کارش داشت رفته بیان همین الان. آقا سالار تشنوسی؟ نه بابا اسم میخوام پیانو نه نگفت آجنامه ولی فکر کنم خودم هم نمیدونم ولی آشتا خانم نه به داغتیان بخیر میخرام نمیدونی حالا زبانه راستی که خانم باز من باز بیام ها باز میام بابا که تا بیا بودم باز میام زدانه که کجا بودی سلام
یعنی چی منظوری داشتی که میخوام برم برو؟ نه من سه میخوام باشم نه سلام Kravit şu metayı yapışını. Nasıl tu zona dاری؟ نه باید چی ماده پیش ساله؟ واسه نه اصلا گفت خونه برو ساله برسی مختازی قانون آجا من نازنین دلی نداشت الان همینجور میخواد بره پیش پیدم بیایی باید چی ببینم یام جریان چی دلیل نه آنم بیا تی تو بگی و بری زنی ایگو با خانم بی اجازه صحبت کنم اجازه رو میرش میخواد دلیل وی موچن خب حتما کاری داشته رفته پیشش بجنه نازنین چی نمیری پیشش چیز چند وظیفت در مطابق این دفاع مکن نام حالا چی گیریم؟ آقا جان من تی سالا کاری کار ساله سنی چیزی نه خواستم بودم باید سیستم وقت تو یه نه آیا تو ساخانو تو به همه تیرد گومه نه نه من روزی من زمینم یه دو میوه آوردم وسیله آوردم بعدش هم گم نازنین خانم گفت پیش سالار یه خانم خواستم نه سالار نیست نه آتوش خانم یه نفر زنگ زدی بخوام برم پیش به نازنین اصلا گفتم بخوام برم پیش خانم پیش سالار خانه داری یه الانه یه بی اجازه یه طرح هم کار بکنی شرمنده اصلا زنده با آتر رفتی داره ما زد خانه چدی آقا چرا من خیلی پرو دا خود خواهر شد چه جامعه چشمش رد آقا چرا برداشت یعنی چی آقا چرا تو سالار مثل برادر با هم خوبه من مشکلی نداره من مثل خواهر شد تو مثل خواهر چی تو ساخانه آقا شما من اینو میشناسم چند بارم باش کار کرده اینم من خوب میشناسم میشناسیش آقا سالار آره میشناسم تو سالار میشناسی قبلا من خونه تو من بهت نگفتم آقا چرا میشناسم قبل آره گفتی یه بار گفتی خونه قدیمی بود بالا بده قبلا اومده بود اونجا بنده خدا جایی نداشت خوبی هم بود الان نمیدونم وقتی چجوری شده من نمیخوام دخالت کنم تو زندگی کسی اخلاق من چند بار کمکش دادم این که منو میشناسی اینم که نازنین خانم میاد اینجا هم وقت خودم اصلا ازش خواستم بیا کار باشه آقا چما نکنیم مشکلیه یعنی یا نظر بد داری یا بگی بعد از من بدل راه نده این که اومد اینجا اصلا من خودم صدا کردم کار داشتم امروز بعدم اونجا نبودی صدای زدم اومد اینجا دیگه حرف باش داشتم سربی با نازنین چی اونست اینجا فاطمه خانم اینجا ما توی روز روشن خواستیم بریم کجا آقا سالاری از دیوان حالا اگر لازم باشی نازنین خانم خودش بهت میگه خواهیت دیده آقا درست نبودی سالا ده تا صحبت کنم من تو میشناسی اصلا بری و مدیری نه من بدی ندیدم به یه خورده هم به یه خورده به یه هم بگو که مثلا هم موضوع و که میبینیم و وقتی آقا چرامت بینی رد ازیت چه که وری زنه چطور که بچه خانمات تو سایت تو ساخارم دیگه تو زنده مود خالتی که نه زندگی شخصی خودش من و تو حق نداریم تو زندگی اینا دخالت کنیم افتاد بده خوبه بده اینا به ربطی به من تو نداره آره شنیدی افتاد اسم بخوابت ناراحتی چون این الان چه آمد درست حق داره زنش اومده دنبال زنش میگه چی میخواین منم دارم جوابشو میدم من خودم کار داشتم اومدم نبودی اونجا نازنین خانم 2 سال اگر خودش لازم دونست بهت میگه آقا چرامت اکیمه چی من برد من این من کلبه من تو زنده چگاه هم دل صوت من اوی داخلی رو همیشه بریزنه تو از آقا سالار یو زنده مد زنده ما دخالت کردی خب و اگر اومد پیش سالار رفتی دویدی به آقا چرا گفتی آقا سالار پدر بچه ها خب دوست دارن شما پیش سالار رفتی نه این موضوع پدر بشم بچه دوری آره بده حرفی نیستم بگم خب رفت برای دخالت نکن که بود نه آقا سالار بیا اینه درست کن آقا جان اگر نازنین خانم خودش خواست بهت بگه بهت میگه نه یه چه موضوعی که بین تو و نازنین خانم من نما متوجه چی بودم آقا سالار که بچه ها چه چمسی داره یه سوء تفاهمی حتما پیش اومده سالار بخاطر بچه‌ها میخواد بچه‌ها تا بیای پیشش خواستم ببینم
خودم میگی سالار به خاطر بچه‌ای خوش بسیله که بچه‌ها خوبن مجلسی خواب بچه‌ها هر روز میبینن البته خوبه خوشم هر روز میبینیش امروز از غیر اومد یه قطعه یکم ناراحت بود گفتم چیه گفت یکم تو خونمون سر صدا اینا دوای منم خواستم نازه خانم بیا اینجا ببینم مشکلی چیزی پیش اومده واسه تو حقیقت قبلا نازه خانم بعد من گفتم آقا شما نرفت سر کار یه تهمت بهت زدم حالا اونم شرمنده گفتم نرفت سر کار حتما رفته دنبال چیز دیگه دنبال الان من خودم یه هفته دنبال کار دارم میگم کارگیرم نمیاد چطوری آقا شما سر کاره بعد تا خودت اومدی تا با لباس اومدی من اشتباه کردم اینم گفتم یه دفعه الان بیام بهت بگم حال مشکلتون چیه شما من نخواستم دخالت کنم گفتم یواش صداش کنم بیاد ببینم مشکل خانوادگی داریم اونم به خود رب داره اصلا ببینم وضعیت بچه‌ها چجوره هر چی بعد قرار گفتن یه وای نسا نازنین این شرایط خوش ساخت یا غیر کاری کنیم و چشی بینیم بگه خب که چی میکنی یه زینه تنهایی بینی ولایت مردم همون چه اعتراض شروع شد نه که میکنی یا ونا میراش چطور که میکنی زن مکم مرشد چطور و بیت یه بزنه ما دخالت که میچی یا پیش سالا دوید یا آقا من گفت چیش تا پیش همین نه قوی خیلی من خاطر اینه بیا برو از آقا شمایل از اجازه به اعلان رخونه خب تو و موزن شور آقا سالا نه یا ما بین مو آقا شامت صحبت کنی هر موقع چه میشینی مو آقا شامت داری صحبت کنی این خانم میاد مزاحم میشه میاد پیش ما میشینه خاندی این اشتباهه میگید مزامین ندروردون فقط چه صحبت کنی اگه خانم که در میگم چن من ناخدمتی تیچون چی زرد مکنی خب الان من پیش سالاخته چه دارید با آقا شامت میرو نگفتم شامت که من سلا نوه من گفت کنسا و بیرون من تو خب تو چی بیه الان تو چه حقی با آقا شامت دارید میرو تو چی تو می وجب راست تو وجب فکر سلام بیا بزنید بره بس بیا بره آسا بیا بره یه راون در این کار من دارم سم دادم بیا برو بابا نردم بلنده از اتاق پشتی برد نردم اون همین برد دارم مزیبیلش رو نه داره مونه کپچنت بلنده ازیتی بود دوست دارم برو گم شو آچامه نه این مشکلیه نه با خانم تا ساعت به خاطر بچه ازش داشتن میگه مشکلی چیزی تا اصلا دیگه صداش هم نکنه نه هیچ مشکلی نیست راحت باش نه بعض خانواده یه جورایی نازنین خانم برای بزرگش میکنه هیچ خبری نیست من دیگه اون زنده شخصی خودتونه من رفتی نداره چیزی از قبل امروز گفت بیدار از یکم از دست خارج شده نه هیچ خبری نیست همه چیز آروم بیزار خواهید شد ما چی داریم ما بال دیگه خب یا خونه ما کاری نیست دیگه خب چه بود چه وقتی پیش سالا چه کاری میشه پول بسیارش خود خیلی بچه هاشو پول بچه چه بچه چیه خب بچه هاشو برو بش بده برو بش بده واره عجب بچه هاشو برو بش بده یکی بهانه بیاری با بچه هاشو میگویه نه لازم رو داخل مو بابا تو بس میچشم با تو زد کنم اما من رو داخل بزرگ من بچه خوابه از آقا سایی راستی که سایی بودی؟ بانم توی راست من هم پیش ساده خب فقط پوز به چی رسی بری اصلا این خانه جا ایگو دیگه از این گوش کن من حسودی سام من با زینه زدم بعدش نمیام من با زینه زدم به گوشی تو بعد آتوسا خانم برداشتش بله خب تو چیزی تو به پشت گوشی گفتی زهر مار گوشی قطع شده یعنی خیلی چرا ثابت کنی خب آتوسا من تو زنگ زدی یا آتوسا زنگ زدی ما زنگ زدم نه آتوسا زنگ زدی ایگو ما زنگ زدم آتوسا خانم ما زنگ زدم با گوشی تو زنگ زدم سرش که موبایل تو نه لازم بشین نه بلیدو بعدش نه لازم بشین جونی که نیست آمدی میسه چیزی نه بگیرو قشنگ قشنگ برخوردت خیلی اشتباه قشنگ صحبت کو طرز صحبت کردن موشه بنیری تو چه میخوام گوشت بدم ایسا عذاب می یک من از این تاریخ ها پشت گوشی اول بار گوشی دیزه و گوشی سر به قطع شد ما زنگ زدم اصلا به همراه نازنین بگو خب
زنگ نزدم به آتوسا خانم ببین زنگ زدم به گوشی تو بعدش خواستم برم رسید چی لازم بود خونه و براش بیارم بعد گوشین ایردوری با آتوسا خانم گوشین سوی خفه و قطعی کنی یعنی خیلی حسابه آقا کارامت تو آتوسا یه ساعت داشتی با هم صحبت می‌کردی داشتی یه ساعت با هم صحبت می‌کردی داشتی چی میگفتی؟ آقا چند؟ از او برم چیزا آتوسا بی اجازه به گوشی جواب بری دلوقتي مرده کنی ما زده بیه صحبت نچرد همون دقیقه بزنگ که حق نداری گوشی به جواب بری میخواست از اون تو زوستانه زوست همه تیمز خود برمد آقا چرا من هر دیروز باهاش صحبت نچم بوده بی اجازه به گوشی جواب بری خب امروز هم بازم بی اجازه به گوشی برداشت یه ساعت دنبال گوشی گشتم چه زنی گفتم یه شیر خوش یاسی فرشتم خب الان من شیر خوش نمی‌آوردم گوشی رو خانم برداشت داخل اتاق داشتی با هم صحبت می‌کردیم میتونستی گوشی به ناظری من صداتون داره میتونستی اینو بگو بهش گفتم تو ساترا گوشی مرزی که تو بدی داخل گوشی از اصلا ما یک دقیقه صحبت نکردیم تو سری گوشی نباشی سری در ازا قطعش کردی هرچی گفتم الو تو سری گفتی زن ما قطعش خیلی من گوشی مال منی با آتوسا خانم بی اجازه ناظری گوشی ناظری جواب نمی با تو خودی نه با آتوسا خانم نمی تو باید نه با آتوسا مشکل الان درسته بگو خب درسته. این هم باطنه خب. وقتی پیش سالا داری پیش سالا باید چی؟ کار دوش چی؟ چه کاری داری با سالا تو؟ آن بسیده چی؟ ها؟ پس بچه چی؟ به نظرم مشکوک زیر کاسه زیر کاسه مشکوک چیزم؟ اوه چقدر بشاره چه؟ بعد میگم این خانم این رام بره بکشه سرا میخوام این خانم این دونه رو اسام رهاویده بی اجازه به گوشی جواب بده گوشی خیلی سی آتوسا همه کار انجام بدید بدون صدای مو یه مشکل ناله همین که من رفتم پیش سالا مشکل رو میسی تو اصلا می گوشی رو دیدی خان میشه گوشه کدر چی خیلی سوی درست کسی آقا چرامت خب ولی آقا چرامت آخرش پشیمونی با همین سوی که آتوسا درست کنه بخری پشیمونی خود کاسه زیر نیم کاسه داری هیچ خبری هم اگر توی انتظار زمان مشخص که ولی تو کاسه زیر کاسه ده سری گوشین قد شدی بعد 10 دقیقه نشد چی من اومدم یا داخل مغازه وسیله برداشت اومدم رسیده میدو تا رفتی پیش سالا تا حقی که برای پیش سالا نه تا الان مادر بچه منی بعدش هم ما ملل غروب داریم تو چطور غروبت برداشت غروب رو پیش کنی برای پیش سالا شما مردا قلوب داری یعنی ما زنها قلوب نداریم نه یعنی ما زنان اشتباه کنیم آره اشتباه کردی پس اشتباه چه کردیم تو سه بار به واقعا اون خیانت کرد مادرت هم هر روز با اون دعوا چی خب این چه رفتم پیش سالا واقعا مشکلی است این از گوش کن ما دین اسلام نیستیم خب صاحب ما دین اسلام نیستیم خب تو اسلام قبول داری بله نماز روزه و حضرت محمد و علی و حسین اینا قبول داری بله خب اون زمان حضرت محمد خودش 10 تا زن میگیره حضرت علی 10 تا زن میگیره خب منم بزازه پس طبق قانون ایران و شیعه و چیزا ممکن تو خطی داری بسی خطا بزرگ کنی تو هر تا بازه داری ایگو تو هر تا بازه داری نیتایی بزرگ شو کنی بعد 7 تا بازه خیلی 7 تا بچه میخوام ایگو اسلام قبول نداری خب به قول خود دین اسلام میخوای به دوروز رو هی صحبت کنی هی بسامون باز هم بسامون بعد تو نه زشتی واقعا خواهد شکنی به آقا چرامن خواهد شکنی به من برم زیرا دو روزه ما سی خاطر آقا چرامن هی کوتاه هم تبته نشستیم یه دفعه حق نداری زورو بزنی زارو اشخال بزای زورو برقی بیا بزن زورو برقی بیا تا بیا بزن زار جا پوی یا پویه اصلا یا پویه یا زار برقی بزن اینو با دست جمع کن با دست نمیزم الان این از توش گیرا تو ساخال نیستی آقا من سیکو ما داریم به صحبت کنیم خب آتوسا خانم ساعت 7 از خواب بیدار شد تا حالا زورو به این اتاق نزد خب بعد وقتی ما میایم صحبت کنیم آتوسا خانم میاد زورو میزنه به حرفای ما گوش میده فقط همش میخواد گوش بدی آقا نه فقط خدا نه جسید میره الان آقا من گفت خب نریسی 7 تا 8 تا واسه داری خب 7 تا 8 تا واسه اگه بده زن بسوش طوری اشکال میاد میخونه برای این سلام خواب بعد بگم که طبق دین اسلام و خدا و پیغمبرش یعنی مردمگان دین اسلام اون موقع که حضرت علی بود حضرت محمد بود امام حسن بود هر چیز 10 تا زن میره به یه زن نمیتونه 2 تا شوهر داشته باشه اینو بکن تو اون مغزت یعنی تو میری 20 سالا
یعنی تو نمیشه ما غرور داریم، ما مردای ایرانی غرور داریم، ما میتونیم 10 تا زن بگیریم ولی زنمون نمیتونه تا آقا زن یوم بگیریم. نزدیکی حالو نمیخه. الان میخوای تنم متوجه کنم که خب الان ایشون به بعد غرور داری خب دیگه 3 بار به خیانت دیگه خب تا بدبخت تا 7 تا 8 تا بازی رو میدی بچه تا بزرگ شدی همش میری تو خیابون همش میجردی بجرد همه خب بعد اون ما میگیم دایی چه 7 تا زن بجوری ها معذور همینه نگاه ها چند بیاد کو داری شناسی معذور همینه اشکالی هم نداره این ساختمون سی میلیمون همین ساختمون میلیه منی چه مال خانم اولی دم همین کار با خانم اولی چلی تایور برد خب ساختمون ازنی به نامو برای هر قلتی دوست داری انجام بده گیرش ده باخته با خود رفتاره همین ساختمون میلیه منی اول میلیه منی این ساختمون میلیه ها ازنی به نامو سیسی میلیه نامو قلتی که سیسی میلیه نامو میلیه نام دار مخلو دار میلیه نامو قانون ما بمون بابا دیگه اصلا صدا نفرستن قانون میلیه هر چیز قانون نه نگاه نه شما رو بیایید اون بسیار یه نام شروع یه نام نازنین ناران میشه خب مثلا واقعا میخوام زاین نامرن خب واقعا من 7 بتونه همش دوست دارم اصلا واقعا دوست دارم که واقعا داخل این خونه بر و سرا میخوام این بچه بزرگ کنم اصلا واقعا خوب بزرگ شدم فقط داخل این خونه خب بر و سر من دوست دارم که اصلا ایده بمون واقعا خشی آتوسا آشغال عوضی هی حال منو بهم میزنه زين ناران باش تو سعی کن ناران باش اصلا من کلان 10 دقیقه آره نازنین زیاد نبود با رفتن و آمدن فقط 10 دقیقه پیش سالار بودم 10 دقیقه خب الان هم من رفتم سالار گفتم خب امشب زنی به گوشی چی گفتی بیاد در همش بیشترشو پیام دادن که شاید آتوسا خانم مادر از قبل بسیچه بود که بخواه بلاسه بیاره همش مادر ایلی رفت سرا شاید آتوسا خانم باش در تماس بودی چه برای نازنین بود خب من هم رفتم با آقا سالار صحبت کردم گفتم سالار واقعا این مادر آقا شامته برای دنبالش خب تحقیقات کن من واقعا ایره کلی بیام من واقعا با آتوسا رابطه دار چه بخواه بسی کنی من اذیت کنی من فقط این موضوع با سالار گفتم همین بپرس بچه که بچه هست داری خوب اون عالیه هم برگشتم میخواستم برگردم چه بعد آتوسا و آچرامت اومده بود آتوسا و سیش توضیح داشت که نازنین رفت پیش سالار بله آره نازنین آتوسا توضیح داده بود که نازنین رفته پیش سالار نمیدونم سالار که دیگه آچرامت چم ناراحت شد من گفتم زیاد نموند ولی دیگه باور نکرد پا شد خودش اصلا من از دقیقه اونجا بودم خب همینطور که فشارش اون پیش سالار بود خب منم واقعا دوست نمیخوام اصلا واقعا این خانوم چشاش داد میزنه که میخواد زندگیمون به هم باشه آره درست من فقط از این آقا چه خونه ای ساختمونی خونه دیگه نیست چی خانوما برن همش میاد خونه ما یا شامتم واقعا اصلا میخشکار نیکنه اصلا واقعا به خاطر حتی بسر رو پای خون یاسی رو پای خون یاسون اصلا بریم من دوست دارم که آقا چامت میخونه برای سرها اصلا یعنی آقا چامت چی برای سرها بخون بسیل بزرگی بیام ایده که واسه هی خیالت بکنی بگه حرف منی هرچی من گفتم همونه واقعا بیشتر ناراحت میگیره یعنی همون مادرش باز بیا اذیتون کنی ولی خش آتوسا ایلی نمونه بازم بهتره میدونم چی بله نه نازنین ناران باش من برم اونجا نه نرش آهنگ زن نرش ليش نرجع دقلش كوبو آقا چامده من میخوام دخالت کنم اما نزدیک 3 ساعتی بود چیز زن بود نه اصلا خانه ترفیتا درو میگه درو نکنم دیداشم دو شخص را ایگار بال دو شهر صحبتی که با ما سالار نه نه نازنین سیگم اصلا خانم مثلا من میگم که اینی بخوام بعد زد نازنین صحبت کنم تو مثلا شاید 1 ساعت یا 2 ساعت به ویدیو بجری ایما کلان همین جا میبینم اخلاقش
حتی خانم تو کاملا داخل اتاق چطوری نازنین دیدی چه داشت با سالا صبح میشه ایگام 3 سال چه رفت میگن آتوسا خانم من خودم میزا بودم چه رفت چرا مجید میخواد ویدیو نشون بدم چه زود تو رفت نازنین خانم رفت پیش نمیشه امروز در دقیقه درسته اینجوری دیروزم نازنین خانم داشت طرفی دنبال ساختمون میگشتی که خونه پیدا کنی نازنین نصف ساعت با گوشی با سالار باش صحبت میکرد فقط متوجه شد که گفت آقا سالار اینم که سالار رو نمیشنم دادگان دیگه میخوای من نازنین رو صداش بزنم بیاد نازنین از این کار نمیکنه اگه چرا هم خود دلیلی داره مدرم میخواه انا خیلی زمان چه اینو زینه بیره یکی نداشتم مثلا درم یه سیگاری به چرا آقا چرامتی کنه خشم همسین پرونده سفید نه نازنین واقعا خانم خوبی چرا من گوش برفای افسانه چی میخوای نه